سلام، وقتتون بخیر باشه. در مورد این مارکاپی که امروز انجام دادیم و در سشن لندن اونو ترید کردیم میخوایم بدونیم که چه اتفاقی افتاد. اینجا تایم ربع ساعته شاخص دلاره که به وضوح مشخصه که به سمت بالا هست. پس ما میخوایم توی برگشت قیمت به این سطوحی که مشخص کردیم 100 ممیز 378 و 100 ممیز 100 دنبال خرید باشیم توی شاخص دلار، که توی ارزهایی که برعکسشن مثل یورو دلار دنبال فروش هستیم. پس این دو تا سطح کلیدی رو علامت زدیم و منتظریم که قیمت بهش برگرده و تایمایی هم که ما ترید میکنیم سشن لندن هست و سشن نیویورک. حالا من قیمت رو میزنم جلو تا برسه به سشن لندن. خب اینجا سشن لندن باز است و من این سشن هم باز کنم. اینجا سشن لندن باز شده، داره به سمت پایین میاد و ما منتظریم به این خط اصابت کنه که بریم توی یورو دلار اینجا و همزمان که این خط به این برخورد میکنه ساعت حدوداً 3:30 نیویورک. ما چارتمون هم اینجاش این به نیویورک هست. پس توی ساعت 3:30 نیویورک به زون مورد نظرمون خورده و اصابت کرده و الان باید بریم توی یورو دلار همینو تو اون ساعت بررسی کنیم. البته ما تریدش رو گرفتیم و حالا بریم ببینیم توی یورو دلار چجور میتونستیم تریداش رو بگیریم. خب این چارت یورو یو اس دیه. ما میبینیم که سمت چپ زونی نداریم و این خطوط ما این بالا، ولی این کنده لحظه برخوردمونه با زونی که توی شاخص دلار داریم. میریم توی یه دقیقه برای ورود گرفتن و من یه ورود اینجا گرفتم که الان بهتون میگم. آره همینجا ورود، یعنی تو برگشت این به این ورود رو گرفتم 1/3. معمولا با خارج بشیم و اینو میزنیم روی 3. خب که میریم جلو که حالا بزنم جلو که بره 1/3 مونو داده اینجا و دوباره. البته این ترید امروز که ما گرفتیم جمعه هست، جمعه توی تاریخ مشخصه که 9 می 2025 و توی سشن لندن هست. ما 2 بار دیگه از این سل گرفتیم چون سیگنال ورود به سلمون رو دوباره داد. اینجا دوباره باز بالا رو سویپ کرد و صبر کردیم که بیاد بالا. لیکویدیتی یا اینجا جمع کرد، اینجا یه ورود دیگه زدیم اینجا به این شکل و این استاپ خورد و بعدش این که استاپ خورد رفتیم برای ورود بعدی که این ستاپ این بالا گذاشته بودیم اوردر رو با یه چنج آف کاراکتر و ستاپی که گفتیم این لیکویدیتی بالاش رو جمع کنه و بره به سمت پایین و این هم طبق معمول 1/3 خارج میشیم. ترید هم همیشه 1/3 هست. خب بذاریم پایین تر 1/3. حالا 2.98 شد حدودا 3 و این که رفتیم به جلو و صبر دادیم که ترید نتیجهش رو معلوم کنه و این هم از ترید 1/3 دیگرمون در یورو دلار. خب در مورد مارکاپ های طلا توضیح بدم و توضیح دقیق بدم. همینطور که میبینیم ما یک نزول داشتیم و قیمت اینجا بود که ما مارکاپ کردیم توی 3 ناحیه و این هم ناحیه قرمزمون. ناحیه‌ای که به رنگ سبز هست خیلی قویه و ناحیه‌ای که به رنگ قرمز هست ناحیه‌ای که معمولا بین روزی اینا رو مشخص کنه، ولی ناحیه سبز رو روز قبلش مشخص کردیم و منتظر موندیم که قیمت بهش برسه و توی 1 دقیقه تریدش کنیم.
و میریم جلو و اینا رو قشنگ توضیح بدم من. خب اینجا قیمت رسید به این خط سبزمون، میریم تو یه دقیقه شیفت مارکت استراکچر یا همون چنج آف کاراکتر رو میگیریم. البته لیکویدیتی بزنه که بهتره. اینجا حرکت دیسپلیسمنت و یه لیکویدیتی این بالاه در برخورد با این خط سبز. چرا اینو نگرفتیم؟ چون شیفتی نداده، یعنی باید این پایین رو بزنه که این نزد و این شیفت مارکت استراکچر بوده و این قسمت رو مورد هدف قرار داده و زده این قسمت. پس یه لیکویدیتی هم این بالا هست، این قسمت اینجوری یه لیکویدیتی انداخته و میریم اوردر رو این بالا میذاریم و 1/3 میخوایم خارج چیم. در 1/3 هم درست کنیم. 1/3 درست. البته این زیرا بهتره یه حجم خارج چیم این قسمت ها، یعنی اولین تیپیه که اون اینجا میشه که چون لیکویدیت خوب با توجه به این بالانس ممکنه یه برگشت داشته باشه. بعد بهتر اینجا اول اینجا این که اینجا یه حجم خارج. ولی خب چون ما ریوارد 3 میگیریم دیگه به استراتژی پایبندیم و اینجا 1/3 رو به اون میده و تمام. دقیقا 1/3 رو میده. خب بعد منتظر میشیم برای زونهای بالاتر. این قسمت این تو سشن قبل از آسیا بوده هنوز، یعنی همون ساعت 19 نیویورک شده پنجشنبه که ما حالا اینو پنجشنبه گرفتیم. اینم منتظریم جمعه بهش اصابت کنه و بفروشیم. خب بریم سراغ اون پایینا، باز بریم تو 15 دقیقه. خب ما یه دونه زونم این پایین مشخص کردیم دیگه، یعنی دوبر بازار رو مشخص کردیم. این 72 بوده این قسمت، این هنوز زنگش روشه که بهش نرسید و زنگ نزد و ما فکر کنم دیگه اونجا خواب بودیم. بله ساعت 21:45 نیویورکه که به وقت ایران ما خواب هستیم و البته به قیمت 74 رسیده. $2 با این فاصله داشتی، $2.5، یعنی $1.5 با این زونمون فاصله داشته که اینجا ما نبودیم، پس این ترید رو نمیگیریم. حالا اینجا دیگه منتظرش هستیم به این بخوره. اینم براتون توضیح بدم چجور میشه. خب این ترید باید اینجا برگرده به اینو ما نمیگیریم حالا چون با خط رو بزنه. این قشنگ مشخص، یعنی اینم ترید بعد این بالا نبوده ولی خب یعنی این زنگی که اینجا گذاشتیم به صدا در نیامده. خب اینجا باز همون شیفت مارکت و اینجا پندینگ اوردر رو گذاشتیم به این صورت. تایمش هم تایم لندنه و اینم ترید 1/2 گرفتیم از این. آره حدود 1/2 تو لایو بودیم دیگه. اون تریدای یورو هم گرفته بودیم دیگه، اینو خارج شدیم چون دیگه سودمون رو گرفته بودیم و بعد میریم برای ترید بعدی. توی خط بعدی بذاریم جلو سریعتر بره. هنوز به خطمون اصابت نکرده. تو نیویورک میره میخوره و شیفت میده به خطمون، شیفت میده و همون ستاپ شیفت و بالاش لیکویدیتی هست که جمع کن. یعنی وقتی که یعنی نحوه ستاپ هم اینه دیگه، میره شیفت رو میده و این بالای لیکویدیتی ها ما این اوردر رو به صورت پندینگ اوردر میذاریم و صبر میکنیم بهش واکنش بده و 1/3 خارج میشه. و این هم از ترید طلا بود. خب دوباره برگشتیم به شاخص دلار و عدد 100 که روز قبلش مارکاپ کرده بودیم و اینجا اتفاقی که میفته اینجا میتونیم روی جفت ارزایی که
مثل USD CAD USD CHF هست، در صورتی که ستاپ ورودمون رو بده بخریم و توی جفت ارزهایی که مثل پوند USD مثل یورو USD هست، چون خلاف شاخص دلار هست، اونجا رو بفروشیم. پس این هم مارکاپ های این هفتمون و ترید هایی رو که توی روز جمعه گرفتیم، تاریخ 9 می 2025. برای دیدن ویدیوهای بیشتر ما رو لایک کنید و اگر از یوتیوب ما رو نگاه میکنید ما رو سابسکرایب کنید که ویدیوهای بیشتر و آموزشی بیشتر رو براتون به اشتراک بذارم. و اگر که دوست داشته باشین توی لایف ترید های ما در سشن لندن شرکت کنید. خدا نگهدار.